بعضی جا هم همچین حجاب باعث محدودیت میشه. حجاب خوبه ولی یه چادری هستش که یه چادری هستش که میتونه هزار خراب کنه، ولی مانتوش که حجابش رو داشته باشه ولی کار عملش هم درست باشه. مدرسه خودمون مثلا میگه هد بزنین دارین میاین حجاب رعایت کنین، اگه یکی از اداره اومد، ولی خب نمیبینن که وقتی کسی تو مدرسه ما نیست نمیبینن که بچه ها مقنعه همه عقب، هدی در کار نیست، مانتا همه کوتاه، شلوار همه تنگ. چون چادر سرت قشنگه. آره داره میگه. آره خب قشنگه، چادر قشنگه. شادر من افتخاره. وایسا وایسا وایسا. بذار یه دقیقه بس بذار. خب بذار من چادر بگیرم. الان من زشتم؟ نه. خب زشتم. نه نه کی میگه زشت؟ زشت نیست. سن و شرایط هدیه کامل. الان خوشگل شدم. الان مقاط یه جادر دیگه داشتم. نه چادر. چادری که با ببین الان من خوشگل شدم دیگه. موهات بیرونه. موهات ببین من واستا. ببین ماها به ما یه چیز دیگه. تو الان شکلی دیگه. ما میگیم شرارت. من دلم میخواد اینطوری باشم، دوست ندارم کس به من راضی نیستم همسر من شما رو با این قیافه ببینه. شما به اون همسر بگو چشاشو ببنده به من نگاه نکنه. کسی که واقعا مؤمن باشه با اون دنیا ایمان داشته باشه. آره. نه به دختر مردم نگاه کنه. من به همینجا هستم، روزی هزار دفعه گیر میدم، میری خیابون، میری تو پارک ملت، خانم رو سرت بکش جلو. خب آقا به شما چه ربطی داره؟ شما چه شده به من؟ همه حجاب ظاهری نیست، باید اون قلبش حجاب داشته باشه. یکی حجابش کامله، ولی چشاش همه جایی میشن. من آدمی نیستم. کسی که واقعا مؤمن باشه با اون دنیا ایمان داشته باشه. آره. نه به دختر مردم نگاه کنه.